جان کندن خصوصی تایشه گفتم حالا بگم مثلا در وقت صبر آمدن جان کندن این تو نفرها برایش خاشیست که راستینه به مرگزی خفه میشه. این تو نفر خاشیست مثل که در وقت کٹ بردن ریشکلا شرابیه پودریه او بینمازه این کٹ جنازه را نخوابرد یا اسمشش دور خوابده جنازه را که میبره سم مردم مسلمان و نمازخان بخوابود امی تو یکی بادرک خواره کتی بیادر جان کندن داره سم مردم پالوش خواهی او مردم خاشیست که راستینه سر مرگزی خفه میشه او تو نه که در زندگی که پاکتک نسوار برایش نمیاره که برد مرده ای که پاتی کی بچی ما کما این گفا غلط از بیادره کن دگه مسئله شی که سایش برآمد میگن که چشمایش و بچه کش دایرات است نه بچهش مسافی گفای زنانه است خب اون ملائکه که روحش میبرن سونه زو سیل داره روحش خراب دگه رکت نیست که جمع شو می تو میپای این گپ هم غلط است او دگیشی انال کرکش چشمایش پرت میکنه ایره بگوه که بسم الله و علی ملت رسول الله در قبر که ماندیش امی کلمه را بگو هر وقت که به زیارتش آمدی این کلمه را یک بار بگو 40 سال از این قبر والا تاریکی تنگی عذاب دور میشه بسم الله و علی ملت رسول الله از هر کسی را بابا و دو اندیوالش که دفن است برای خدا بره 11 وار یا افر قل هو الله را بخوان سر یک قبر الله ای را بخشیدم برش از برکت از 11 یا افر قل هو الله خواندنت الله او را میبخشه اگر دی خواندن تو با پیش او را الله بخشیده بوده این قبر دیگه تو را میبخشه آسان کن او برای خودتان مثلا وقت هم است برای خودتان انال ما که روان شیم نه گلکی استاد که میگفت خانه سنگ ته درځم جب دلاتوم دو تا ملائکه را میگه خب انال ما که روان شیم 30% است هر کس که در زندگی خود تبارک الذی هر وقت وظیفه کرده باشه در وقت ظاهر شاه که مچنی بودم در فتح آباد چلی جان بخنده تبارک الذی شب جمعه نه نبی علیه السلام گفته است که شب جمعه را روز جمعه را به عبادت خاص نکنی هر شب قدر است اگر قدر بدانی شب جمعه روز جمعه سردار روشه و سردار روزه خود تا این کدنش خوب نیست که تبارک